بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدایی که جان آفرید، حکیم سخن اندر زبان آفرید. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم برادران اهل اسلام. انا موضوعی که خدا خواهد درباره نماز بود، خدا خواهد انشاءالله ما تا انشاءالله خدا خواهد رکوع اومدیم، موندگیش خدا خواهد دوام میتیم. وقتی که ما شما رکوع میکنیم خدا خواهد انشاءالله. خب بسم الله الرحمن الرحیم. و یسبح ثلاثا، انا 3 مرتبه بعد تسبیح میگیم. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. 3 بار گفتن سنت، ای 3 بار زیادش خدا خواهد تا گفتنش مستحب. و هو ادناه، این پسترین تسبیح هم به 3 تا. ثم یسمی رافعا رأسه، بعد از وی چیکار میکنیم؟ سمی الله لمن حمیده، چیکار میکنیم؟ سلام میبرداریم، طوری می؟ سلام میبرداریم راست. خب رافعا رأسه، راست میبرداریم. و یکتفی به الامام، کفایه میکنه به همین سمی الله لمن حمیده، یعنی امام کاملا کفایه میکنه، یعنی کاملا نمیگه. و بی تحمید المهتمی، انا قوم انشاءالله خدا خواهد ربنا لك الحمد گفتگیش امام ده کفایه میکنه. یعنی امام سمی الله لمن حمیده میگه، خب میسته، شما چیه میگه؟ ربنا لك الحمد. شما سمی الله لمن حمیده نمیگه. همین سمی الله لمن حمیده ما گفتگی شما ده کفایه میکنه، نه ربنا لك الحمد گفتگی شما من ده کفایه میکنه خدا خواهد انشاءالله. خب و یجمع المنفرد بینهما، انا منفرد آدمی که شما تنها گذار هستی، اگه اینکه نماز سنت میخونی الحمدلله، 2 رکعت که سنت، من 3 رکعت صلات ویتر میخونی، اینو نماز تنهایی کو. این ویتر هم فقط در نماز خدا خواهد تراویح جمعیت که خونده میشه، لیکن بیرون نیوه این نمازی چه تنها. همین حالتایی که گیم که تنها خونه هر چه خود تو میگی، یعنی سمی الله لمن حمیده ربنا لك الحمد شدنش کن، برای شوشمش نکنه خدا خواهد انشاءالله. یعنی قریب 2 minut وقت میگیره اگر خوب خوش رو بگویش. یعنی در تلفظ تسبیح هم تجوید که تگوید یا قاعده که تیمزو سمی الله من لمن حمیده هی غوث داره، حمیده هی میدیاد نمزا، ربنا رو غوث میشه، ربنا لك الحمد بیچی چند وقت میره اقلا همیشه هم خدا خواهد تلفظ شه بودن که هر یک باید انشاءالله خدا خواهد. و یقوم مستویا، بعد چکو میکنیم؟ راست یک بار میستیم، بعد ازش چکو میکنیم؟ ثم یکبر و یسجد، بعد ازش چکو میکنیم؟ تکبیر میگیم الله اکبر، چکو میکنیم؟ بعد ازش سجده میکنیم. فیضع رکبته ثم یدیه ضامنا اصابعه، یکم 2 زانو میمونه، بعد از وی 2 دسته میمونه، ضامنا اصابعه 50 جوس میشه. در سجده در رکوع 50 شده میشه، زانو محکم میخپه. در سجده چی؟ ضامنا 50 جوس سجده کنه. خب ثم یضع وجهه بین کفیه، بعد از وی میگذاریم خدا خواهد انشاءالله 2 دست ما در میونه 2 کف، میونه انتا میمونی، میونه اینده میمونی. این خیلم نه تاری نیستک در اینجا، در یگان جوان که کرد سجده گفته جوش نیست. موفقی من خدا خواهد مسئله فقهی انتمی میونه اینده میمونی. 2 گوشه من براریم بولن پیش دست نطوری بیاره، اما نک شد نه تنگی تنگ میونه. میخیل چکوز میکنه؟ میخیل باید که سجده کنیم 50 هم از جوز بستن ضامنا اصابعه هم دیدمی؟ ثم یضع وجهه کف، میونه 2 کف نچکو میکنیم؟ سره خدا خواهد میمونیم انشاءالله. مونده می خدا خواهد مبدیعا ذبعیه مجافیان بطنه من فخذه، یعنی دستو میکو، یعنی تکشون شا چیدنش در کن، دیدمی؟ یعنی شکم در زانو نچسبیدنش در کن، دیدمی؟ سجده میکنیم خدا خواهد من نمیخیل، یعنی در این اندقه نمیجفه، خیل نمیجفشتی انجا آردن تا نمیجفشتی نمیخیل شد، یعنی شکم در زانو باید نچسبه، دیدمی؟ مردها همیخیل سجده میکنن، زنها برعکسی هم نمیخیل. شما اگر زنک باشی خدا خواهد عذر داشته باشی
بعد شما هم اجازه ده که بعد انت زنک انت بکنم انت جاوس انا نوشم جاوس میشه شکمش در شکمش میچسبه نمی موشمو نچی برعکسین یعنی کشود خود تایکاشوم کشود شکمو ایوای موجودم چیکار میکنیم سجده میکنیم ان شاء الله خدا خواهد خب موجهان اصابع رجلیه نحو القبلتی یعنی در این حالت همه پنجه های دست و پنجه های پچکام چی میشه طرف قبله میشه سنت اینا نمی دست و پچکام که قطع میکنه نوکوشه نمی نوکوش قطع میکنه انا خیلی سجده نم انا خیلی انا خیلی سجده میکنه این چیلیکو همه چی میشه طرفش سجده قبله میشه و اشتگی نباید باندم ani çilikon ki kadmeşe ina anina ana yo direktör ta sakşin kase khilnameşin yani böyle poy çapında onu önce meki böyle çapında meşini los azod mesta andemi her yatışın şun tuasem ne etibor tek dokar inşallah mu prekat kamesin ki istero babo namaz mikhoni dokar inşallah man boyna man ayodum gumtum baxil bu arna kajdum ki ne fikri gutasenim ama ayrı kitap gutasan tolemi نه ازبکی نه تونه عربی شو خونده گفتستم دوری می خب و یسبح ثلاثا و هو ادنا بعد از 3 بار تسبیح میگه سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان این پسترین شیء یعنی شما زود دیگر نمازون دیگه میتونه خدا خواهد این تاخ فقط مثال 5 7 9 11 13 اندمی 15 17 که خونه هم میشه آخه دخواد نمازی که تنها میخونید خودتون این پستریش هم نخواد و یجوز علی کل شیء یجد حجمه و یستقر جبهته علیه جایز بر هر یک سکی موجود شود سختیش یعنی در چیز ملایمک سجده کنه میشه وقتی ما شما کولپاچه آخر نگفتنی کولپاچه را سجده کنه میشه چون که با مجرد همین خیلی پیشونی همونده قرار گیره پیشونی بسته جای مالش تو یعنی تایت بکن پاچه اندازی تای پوچکوت نکن مثال نه که جای سجدگاه سخت میشه من ویجید و حجم اومده یعنی سختیش نه چیه هم ده موندن زمان قرار گیرده دومده نه اینم سنته جای یعنی سخت نه خدا خواهد چکو کردن انشاءالله خدا خواهد یعنی سجده کردن انشاءالله خدا خواهد و علا ظهری من یسلی صلاته و فی زیهم حتی با جایزه سجده کردن در پشت یکدیگر در جایی که ازدحامه ازدحام گیم جماعت کلونه دیمی جماعت بین الکلونه سجده کنه میشه دیمی در پشت یکدیگر سجده کردن هم در مذهب اهل سنت و جماعت درسته یعنی در پشت تخت پشتی چیکار میکنیم سجده میکنیم وقتی که مثلا گیم بارونی سخت باشه یا گیم که مثلا جاهایی که مثلا گیم سجده کنه میشه دیگه خیلی من عیناً در این چیزا در کعبه بسیار میشد من کعبه در خدا چند بار ما هم خیلی شده که در کعبه که آدم بسیاره روزای جمعه آدم پرس شده رفتن پرس داده میگیره که سجده کنه میشد بعد پشت یادگار نه سجده میکنی اینا جایزه مذهبی مونده الحمدلله همیشه اجازه داده که پشت یادگار هم حتی چیکار کنن سجده کنن ان شاء الله خدا خواهد خب انا که این بود مسئله چی خدا خواهد انشاءالله برای مرد ها بود انا که زن ها جا قصه گفته میگذاریم خدا خواهد انشاءالله و المرأة تخفیض و تلزق بطنها بفخذها انا که زن ها چیکار میکنن انشاءالله خدا گفتیم که شکمشون مثال در زانوشون میچسبونن تاوای کشاش در تمکش چسبیده انا میشه سجده میکنن دیمک ما اگر همین خیلی کنیم مثل زن ها بشیم دیمک مونه چقدر کشاد انشاءالله سجده کردن زنها برای چون که زنها عذر داره اجیت عذریشو اجیت عورتاشو دیگر چیزاشو زنها گو که حامله دار میشن خدا خواهد یعنی وزمینی حالتاش اینا همش شریعت حساب کتاب گفته و اینا بعضی نمازون عبادتون ساوکی داده الحمدلله خدا شکر مثل زن موندم برای این بیان دکی باشه ما باید که چکار کنیم انشاءالله خدا خواهد و برعکس نکنیم من خدا خواهد یرفع رأسه و مکبر بعد از چکار میکنیم سر میبرداریم ای سجده در حالتی تکبیر بیان یعنی الله اکبر میبرداریم و یلیس مطمئنه بعد آرامانه میشینیم مثلا ای سجده میگرده که آرام شینه ایتا شوشمش دک یخل هم تا میکنه و
همین تو نیستوده با میرادیه ترک سنت نشه یعنی